تو رو دیدم، بعدش به مرور ارتباط برقرار کردیم. اول توی ذهن من برای تو هیچ حس خاصی نبود. فقط شناختم که سمین احمد یه دختر خوب و با شخصیته. من از اونجا بهت احترام گذاشتم سمین، و تو میدونی که مهمتر از عشق یه مرد چی میتونه باشه سمین؟ احترامی که اون به طرف مقابلش میذاره بدون هیچ گونه توقعی. چون من از تو هیچ توقعی نداشتم. اون زنموت هرچی که گفت اصلا اونطوری نبود. من برای انتقام گرفتن از حاله یا برای در ارتباط بودن با اون تو رو بخوام وسیله قرار بدم، نه. تو خودت بگو سمین. من برای این کار خیلی راههای دیگه هم داشتم، مگه نه؟